خب سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. امروز میخوام بهتون شیدینگ رو یاد بدم. یعنی چی؟ یعنی اینکه چطور با رنگ اکریلیک اینطوری روی بومتون یک زمینه خیلی نرم و قشنگ با در واقع این حالت شیدتور توی هم آمیخته شده سایه روشن خیلی قشنگ. فهمیدین چی گفت؟ یعنی که چطوری رنگ ها رو اینجوری به نرمی و قشنگی توی همدیگه ادغام بکنین که بشه زمینه کارتون، یا اگه خواستین روش نقاشی های مورد نظرتون رو بکنید. 2 تا تکنیک هست که میخوام بهتون یاد بدم. با من همراه باشین که ببینین چجوری انجامش میدم. برو بریم. قبل از اینکه شروع کنیم من یه نکته رو بهتون بگم. ببینین رنگ اکریلیک از اونجایی که حالا قبلا هم توی ویدیوی آموزش رنگ اکریلیک بهتون گفتم، ویدیوی کاملش رو گذاشتم براتون، لینکش رو داخل دیسکریپشن میذارم. از اونجایی که رنگ اکریلیک خیلی زود خشک میشه، خیلی باید این پروسه رو با در نظر گرفتن این موضوع جلو ببرین که خیلی آروم کار نکنین، از سر صبر کار نکنین. یه خورده باید سرعت عملتون توی این قضیه بیشتر باشه که رنگ ها خوش نشن موقع ادغام شدن با هم دیگه. این نکته در نظر بگیرین، خیلی راحت تر میتونین قلق گیری بکنین و قلم و رنگ رو با هم دیگه بهتر و راحت تر مچ کنین. حالا بریم ببینیم چجوری انجامش میدیم. خب من الان یه بوم اینجا گذاشتم. این بوم رو به 2 تا قسمت تقسیمش کردم. میخوام 2 تا نمونه از نحوه سایه زدن، یعنی در واقع محو کردن رنگ اکریلیک روی بوم رو بهتون آموزش بدم. اون تکنیکی که در واقع خودم بیشتر باهاش کار میکنم رو میخوام بهتون آموزش بدم. چیزی که شما نیاز دارین، ببینید من 85 تا قلموی خشک کنار دستم گذاشتم. خب حالا شما به این تعداد نیاز ندارین، ولی داشته باشین دیگه. حالا 2 تا هم کافیه. برای اینکه یه جا کثیف شد، رنگتون زیاد اومد، یا حالا به هر دلیلی دیدین این خیلی آغشته به رنگ، بتونین سریع رو عوض کنین و یک قلموی تمیز خشک دیگه جایگزینش بکنید. 2 تا لیوان آب همیشه کنار دستتون داشته باشین. یه لیوان برای حالا رنگ‌های تیره تر و چرک‌تر، یه لیوان هم برای رنگ‌های روشن‌تر و در واقع تمیزتر که اینا هی با هم دیگه قاطی نشه. برای قسمت اول من از این 2 تا رنگ میخوام استفاده کنم، رنگ زرد و آبی. رنگ زردم از برند رپین هستش و رنگ آبیم هم از برند لوناک هستش. حالا توی دیسکریپشن براتون مینویسم. رنگ سفیدم من میذارم کنار دستم، چون خیلی وقتا شما نیاز دارین که یه بخشی از کارتون رو با رنگ سفید روشن‌تر بکنین. برای همین من همیشه رنگ سفیدم کنار دستم هستش. یه پالت کاغذی هم من اینجا دارم که رنگامو میخوام روی این پالت بذارم و با قلمم از روی پالت بردارم و منتقل کنم روی بومم. خب تو قدم اول من از رنگ آبیم برمیدارم و توی قسمت بالای کارم شروع میکنم به کشیدن. نه خیلی زیاد برمیداریم، نه خیلی کم، چون وقتی زیاد بردارین کنترلش براتون سخت میشه. وقتی هم کم بردارین که اصلا اونقدر رنگ ندارین که بخواد با رنگ دیگه‌ای در واقع این قاطی بشه و ادغام بشه. همونطور هم که گفتم یه خورده سرعت عمل برای ما اینجا واجبه، برای اینکه ما نمیخوایم رنگ ها خشک بشن که نتونیم توی همدیگه ادغامشون کنیم. وقتی رنگ آبی رو زدین، قلموتون رو میشورین و داخل رنگ زرد میزنین. رنگ زردمون رو قسمت پایین میزنیم. میتونین هم از یه قلموی دیگه استفاده بکنین که خشکتر و نرمتر باشه. حالا من الان از همون قلمو استفاده کردم. و کم کم شروع میکنین قاطی رنگ آبیتون میکنین. دست من رو میبینین، حرکت دست من همش رفت و برگشته و خیلی با احتیاط این کار رو انجام میدم. یهو از بالا نمیارم پایین رو ببرم بالا. بعد اینو همینجوری آروم میبرم تا بالا. ما میخوایم از هر 2 تا رنگ یکم توی همدیگه ادغام بشه و یه رنگ سبز توری در واقع به ما بده.
گذشته من این رنگ ها روی همدیگه در واقع دارن سر میخورن. اگه قلمتون مثل مال من خیس باشه یه خورده اینجوری رد قلم میفته، برای همینه که ترجیحاً قلمتون خشک باشه خیلی بهتره، خشک و با موهای نرم. هر جام دیدین که میخواین رنگ زرد برفرض بیشتر اضافه کنین، یه خورده دوباره قلمتون رو میزنین توی رنگ زرد و شروع میکنین اضافه کردن به کار. همینطور اگه آبی رو بیشتر خواستین آبی اضافه میکنین. خیلی امکان این هست که رنگ‌ها توی هم بیان، چرک بشن، روشن بشن. اصلا قرار نیستش که ما بترسیم از این قضیه. انقدر رنگ اضافه میکنیم و توی همدیگه ادغام میکنیم تا به اون نتیجه مطلوب مورد نظرمون برسیم. هر جام دیدیم قلمو خیلی خوب نمیچرخه روی کارمون، به قلممون یه کوچولو آب اضافه میکنیم، یعنی میزنیم توی ظرف آبمون. حالا من الان میخوام مثلا این پایینش رو زرد بزنم، دیگه از این قلمو نمیام استفاده کنم، از یه قلموی تمیزتر استفاده میکنم برای زرد کردن پایین کارم. به این صورت میتونم من با همین اصلا ادامه بدم و بقیه کار رو انجام بدم. برای همین بود که اون اول گفتم که بهتره که چند تا قلمو کنار دستتون باشه که جای مانور برای خودتون بذارین. خب دیدین به چه حالی در اومد؟ شما اینو تا قیامت میتونین ادامه بدین، هی آبی بزنین، زرد بزنین، تا حدی که میخواین اینا رو با هم ادغام بکنین تا به اون خروجی که مد نظرتون هست برسین. من اینجا دست نگه میدارم و میرم سراغ کار بعدی که تکنیک بعدی رو هم بهتون آموزش بدم. خب برای تکنیک اینجا من تقریبا میخوام یه رنگ یه دست بزنم، ولی خودم همیشه با 2 تا رنگ بازی میکنم تا به این در واقع رنگ یک دست برسم. کاری که میکنم چیه؟ یک طرف قلمم رو میزنم توی یک رنگ به این صورت، یک طرف دیگرم میزنم توی رنگ دیگه به این صورت. بعد شروع میکنم از وسط کارم به این صورت میکشم. این قراره یک رنگ یک دست بشه، ولی من شروعم رو اینجوری انجام میدم. بعد دوباره هر جا نیاز دیدم قرمز اضافه میکنم، هر جا نیاز دیدم سفید اضافه میکنم. چقدر میخوام تو اون لحظه شروع میکنم به کم و زیاد کردن و حرکت رفت و برگشت قلممون رو فراموش نمی کنیم دیگه، همینجور آروم میریم و برمیگردیم. الان به این حالت شد که دیدین از در واقع قرمز اومد به سفید. حالا این رو قرمزش رو بیشتر بکنین بیشتر تو مایه های قرمز میشه، سفیدش رو بیشتر کنین بیشتر تو مایه های سفید میشه. الان حسی تو این لحظه دوست داشتم که این اتفاق براش بیفته. دیدین این دوتا چقدر قشنگ و نرم توی همدیگه ادغام شدن. خب به این صورت شد که میبینین دوتا تکنیک سایه خیلی راحت که به قشنگی میتونین رنگ اکریلیکتون رو روی زمینه کارتون فید بکنین. حالا توی ابعاد کوچیک‌تر و توی خود نقاشی‌ها و طرح‌هاتون هم میتونین از این تکنیک ها استفاده بکنین. به مرور با تمرین و حرکت دستتون و قلق‌گیری با رنگ و قلمو به راحتی میتونین به همچین خروجی قشنگی برسین. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه.